در این چند روز دائما خونه های مردم، دائما شهرهای مختلف مورد بمباران و حملات موشکی از سوی اسرائیل قرار گرفته و عده زیادی آسیب دیدن، زخمی شدن. طبق آماری که خود جمهوری اسلامی منتشر کرده تا این لحظه بیش از 1400 نفر کشته و زخمی شدن. آمار دقیق نیست، آمار قابل اعتماد نیست و ما در نهایت نمیفهمیم چند نفر کشته شدن و چند نفر زخمی و در چه شهرهایی و آیا امکانات کافی برای رسیدگی به این آسیب دیدگان وجود داره یا نه. صحبت من بر سران جمهوری اسلامی مثل سلامی و بقیهشون که در روزهای اول کشته شدن، رشید و حاجی زاده و غیره نیست. صحبت من سر مردمی است که هیچ ربطی به جمهوری اسلامی ندارن. شاید معترضینی بودن که در روزهای انقلاب زن، زندگی، آزادی تو خیابونا بودن، شعار میدادن، مرگ بر دیکتاتور میگفتن. شاید از بازماندگان آبان 98 باشن که در خیابونها فریاد زدن مرگ بر دیکتاتور، اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تموم ماجرا، و شعار دادن سید علی حیا کن و مملکت رو رها کن. ما نمیدونیم کشته شدگان، از روایتاشون نمیدونیم، ولی جامعه شروع کرده بیدار شدن. دقت کنین، تغییر کرده فضای شبکه‌های اجتماعی. مردم از جنگ مینویسن، مردم از دردشون و رنجشون میگن، استوری میذارن، تو شبکه‌های اجتماعی پست میکنن. یعنی شوک اولیه آغاز یک جنگ خانمانسوز و آن جایی که خوشحال بودن به درستی و به حق برای کشته شدن کسایی که سالها کشتند و گرفتند و بردند و خوردند. اون شادی اولیه که بسیار شیرین بود اگر با کشتن دیگر سران جمهوری اسلامی پیوند میخورد، هزینه جانبی هم میدادن مردم، ولی میتونستن، سازماندهی داشتن که میآمدن میریختن و در نهایت جمهوری اسلامی رو میتونستن عقب بزنن، سرنگون کنن و قدرت رو به دست بگیرن. این شرایط اما امروز در ایران مهیا نیست. باید رو راست با مردم حرف زد، باید حقیقت رو گفت، باید دید که خود این مردم اما از اون شوک در اومدن، دارن روایت گویی جنگ میکنن و این بسیار مهمه. وقتی در روز گذشته ترامپ میاد و در نیمه شب ایران اعلام میکنه ساعتی از نیمه شب گذشته تهران را تخلیه کنید، همه میفهمن. وقتی اسرائیل میگه تهران رو تخلیه کنید میزنیم، همه میدونن صحبت از کشتار مردمه، صحبت از نابودی زیرساختهای این مملکته، صحبت از منابع طبیعی این مملکته، صحبت از کشته شدن حیوانای خونگیه که دیگه کسی ها ندارن ازشون مراقبت کنه. خیلی ساده. جنگ یعنی نابودی همه چیز. و جمهوری اسلامی مگه دلش سوخته؟ جمهوری اسلامی 10 سال در سوریه این کارو کرد و سالها و دهه‌ها خودش به سوی مردمش شلیک کرد، اعدام کرد، شکنجه کرد و دستگیر کرد، کاری که الان هم داره میکنه. توجه کنید، اطلاعیه دستگاه اطلاعاتی برای هشدارهایی که داده که اگر در شبکه‌های مجازی شما شایعه پراکنی بکنید و چیزی بنویسید که بتونه از سوی دشمن به اصطلاح مورد سوء استفاده قرار بگیره، دستگاه اطلاعاتی با شما شدیداً برخورد خواهد کرد. عده زیادی رو دستگیر کردن در یزد، در جاهای دیگه، در تهران، امروز هم ریختن در خونه دیگران. یعنی دستگاه امنیتی داره کارش رو مثل ساعت انجام میده. این ماییم که میبایستی بتونیم راههایی برای مقابله باهاش پیدا بکنیم. از اتفاقاتی که دیروز افتاد، زدن صدا و سیما بود. مرکز صدا و سیمای جمهوری اسلامی، مرکز پروپاگاند فاشیستی جمهوری اسلامی، مرکز تبلیغات دینی و مذهبی جمهوری اسلامی، مرکز پخش اعترافگیری های اجباری، مرکز تحمیق و تزریق ناامیدی به جامعه.
با شلیک موشک اسرائیلی برای لحظاتی خفه شد. اما این موشک ها قرار نیست آزادی بیان ما رو بدن. کاش مثل سال 57 که صدا و سیما رو نیروهای انقلابی اشغال کردن، مجری برنامه داد میزد میگفت مرکز رو اشغال کردن، اینجا به دست مردم افتاده، گویا انقلاب شده. این اون تصویری است که ما از یک تحول انقلابی و دموکراتیک تو ایران میفهمیم. رضا پهلوی نشست و به کریه ترین شکل از تجاوز نظامی و از کشتار مردم دفاع کرد، چون امید داره که بر این خرابه ها بتونه تخت سلطنتش رو بنا بکنه. با شقاوت تمام از کشتار مردم دفاع کرد و تا کنون یک کلمه در محکومیت کشتن مردم بیگناه توسط اسرائیل حرف نزده. جمهوری اسلامی هم از اون سو شروع کرده به بسیج افکار عمومی، سازمان دادن شبکه‌های اجتماعی حول مقابله با رژیم صهیونیستی اسرائیل و از تنفر بسیاری از نیروهای مترقی در سطح جهان از حاکمیت نسل کش اسرائیل داره سوء استفاده میکنه برای اینکه با پرچم الله جمهوری اسلامی فضاهای بین المللی رو اشغال بکنه. وظیفه تک تک ماست که با این سیاست مقابله بکنیم. بفرستید به دوستان غیر ایرانیتون، بفرستید توضیح بدید که این جنگ یک سر اشغالگر نداره، سر دیگهش جمهوری اسلامی است که با وجود اگر جمهوری اسلامی از این نزاع، از این منازعه بتونه بیرون بیاد و همچنان در حاکمیت باشه، بسیار خشنتر، بسیار وحشیتر هر صدای مخالفی رو با دست باز سرکوب خواهد کرد. یعنی آنچه در سال 67 پس از خوردن جام زهر توسط خمینی و برقراری آتش بس بین ایران و عراق اتفاق داد بعد از پذیرش قطعنامه صلح. من در ویدیوهای دیگه دائم تاکید کردم شبکه سازی، شبکه سازی، شبکه سازی. امروز میخوام بگم تظاهرات ضد جنگ در ایران ممکنه. میخوام بگم ممکنه که صدها نفر بیان تو خیابون و داد بزنن مرگ بر جنگ، مرگ بر دیکتاتور. این ممکنه و این ضرورته. مردمی که دارن بمباران میشن حق دارن از صلح پایدار دفاع کنن و حق دارن علیه حاکمیتی که برای جونشون کوچکترین ارزشی قائل نیست بلند شن و از جهانیان بخوان به این سکوت دردناک پایان بدن. تظاهرات ضد جنگ در ایران ممکنه، اما این به این معنیه که فردا رخ میده؟ نه. مهم اینه که هر کدوم از ما ذهنمون برای ایده هایی که بتونیم این مبارزه رو جلو ببریم، بتونیم همدیگر رو ببینیم، شبکه هامون رو پایدار شکل بدیم مهمه. اجازه بدین به یه خبر دیگه هم اشاره بکنم. اطلاعیه یا بیانیه کانون نویسندگان ایران، نه کانون نویسندگان ایران در تبعید، کانون نویسندگان در ایران، همون کانون نویسندگانی که در دوره به اصطلاح اصلاحات، در دوره خاتمی بسیاری از اعضاش کشته شدند و در جریان قتل‌های موسوم به قتل‌های زنجیره‌ای بسیاریشون سر به نیست شدن توسط همین دستگاه اطلاعاتی که امروز بیانیه میده و مردم رو تبلیغ میکنه که بیان و براش جاسوسی بکنن، بشن بازوی دستگاه اطلاعاتی که در زمان صلح داشت خود اینا رو میگرفت، داشت خود اینا رو سرکوب میکرد. هر تظاهرات ضد جنگی در هر کجا اگر پیوند نخوره با خواست آزادی و دموکراسی و عدالت، راه به خطا برده
و در نهایت آب به آسیاب جمهوری اسلامی میریزه و هر تظاهراتی که صرفاً بر سرکوبگری جمهوری اسلامی تأکید بکنه و فراموش کنه که رژیم اسرائیل در منطقه چه کرده، در غزه چه کرده و بر سر خود ما چه خواهد آورد و با چه هدفی داره الان شهرها رو میزنه، یعنی ساختن آلترناتیو و گرفتن قدرت به طور مستقیم در ایران و آوردن آلترناتیوش که رضا پهلوی و بخشی از سپاه پاسداران هست، بخشی که مستاصل خواهد شد و اگر بتونن در روزهای آینده پناهگاه خامنه ای رو بزنن، در واقع براشون اون نقطه است که قدرت رو در ایران میتونن با کمک رضا پهلوی به عنوان روبنا و ویترین این حکومت نظامی برقرار کنن. هر اقدامی، هر اعتراضی، هر بیانیه‌ای که این دو سوی تبهکار طرفین جنگ رو بیان نکنه و صرفاً از صلح و میز مذاکره حرف بزنه، آب به آسیاب تمدید حکومت جمهوری اسلامی و یا تکرار و تداوم نسل‌کشی توسط دولت اسرائیل و این بار در ایران خواهد بود. مهم نیست این جنگ چقدر طول بکشه، تا همین امروز هم فجایعی به بار آورده و جامعه رو دچار خستگی کرده. حتی پس از همین 4 روز این جامعه خسته است. این جامعه سال هاست برق نداره، آب نداره، آرد نداره، نون نداره، سیب زمینی نداره، هوا نداره برای تنفس و دائم درگیر بوده با دستگاه امنیتی یک نظام سرکوبگر. دائم خبر اعدام شنیده. جامعه روحیش پس از انقلاب ژینا نیاز به بازسازی داشته و الان دوباره مجددا با سرعت وارد یک جنگ شده. باید خونش رو بذاره بره، باید اخبار بخونه، اینترنت نداره، نمیدونه، ارتباطات نداره، هنوز متشکل نیست. همه اینا مسئله است، مهمه. کسایی که نشستید میگید تعداد کشته شده های این چند روز هنوز به تعداد کشته های آبان نرسیده، شرم کنید. جون انسان ها عدد نیست. جون انسان ها عدد نیست. روایت ها رو گوش بدید. کسی که تو برلین نشستی با شعار شاهزاده رضا پهلوی سیاست میکنی، بعد میگه عیبی نداره، تعداد زیاد نیست، تعداد کشته شده ها زیاد نیست. هر کدوم از این کشته شده ها روایت زندگی هستن که تلاش کردن که مقابله بکنن، بتونن جان به در ببرن در جهنم جمهوری اسلامی. و شما نشستین میگین مهم نیست، بیشترم بکش اسرائیل، بالاخره شاهزاده رو بیار سر کار. ولی دولتی که روی تل ویرانه های جنگ و با کمک تجاوز نظامی و موشک اسرائیلی میاد سر کار، یقین داشته باشید بوی از دموکراسی، حقوق بشر، مردمداری، ملیگرایی نبرده. یادتونه باباش چی گفت؟ بابای رضا پهلوی باباش میگفت 2 بار کشور ما دچار اشغال بیگانه شده، این آن 2 است که 3 نخواهد داشت مگر از رو جسد ما. بعد ببینید پسرش یک بی ارزه یک مزدور صفت چگونه در وهله اول افتادن دنبال ترامپ تا به رسوندن اینا به قدرت کمک کنه و وقتی دیدن ترامپ زیاد تحویلشون نمیگیره امیدشون رو بستن به نتانیاهو. یادتونه بهتون گفتم حمایت حد اکثری که این رضا پهلوی هر جا میره حرفشو میزنه، بازتاب عملیش چیه؟ یعنی چی میخواد دقیقاً؟ میخواد فاند بگیره، میخواد اسلحه بگیره، میخواد ساتلیت بگیره. حمایت حد اکثری یعنی چی؟ یعنی بیشتر بیانیه بدن، بیشتر فوش بدن این دولت ها. چی میخواد؟ چرا صریحا نمیگه؟
و امروز میدونیم حمایت حداکثری براش چیه. حمایت حداکثری برای رضا پهلوی یعنی شما بزنید با بمب به مردم. وقتی جمهوری اسلامی بخشیش آنقدر مستاصل شد و آنقدر ناامید شد از اینکه بتونه سالم بیاد بیرون از این جنگ، حال یا با مذاکره یا با برتری نظامی، اون وقت من میام سر کار. اسرائیل چرا صبر میکنه و طولش میده؟ چرا بیشتر و بیشتر میزن؟ برای اینکه میدونن که دم و دستگاه پهلوی که قادر نیست قدرت بگیره تو ایران. خوب میدونن نه نیروی ورزیده دولت شور داره که بتونن به عنوان یک دولت عمل بکنن. اتفاقی که بین خمینی و یزدی و دم و دستگاه جبهه ملی و بقیهشون در نهضت آزادی و غیره در سال 57 رخ داد و تونستن دولت تشکیل بدن، اعتماد مردم رو جلب بکنن. برای اینکه میدونه این قدرت رو ندارن، دوستان عزیز توجه کنین به این بخش صحبتم. نیازمنده که با بخشی از دولت کنونی جمهوری اسلامی آلترناتیو آتی رو شکل بده. یعنی همه این کشته شده ها، همه آن کسانی که در تظاهرات ها گلوله خوردن، همه عزیزانی که از بین رفتن و ما امروز ویدیوهای رقصاشون رو میشینیم نگاه میکنیم و اونایی که زنده نموندن این ویدیوهای رقصا رو گذاشتن توی شبکه‌های اجتماعی، ویدیوهای اعتراض این بچه‌ها رو گذاشتن، اونا امروز جونشون در خطره. انقدر بی تفاوت نباشید به زندگی انسان ها. شرم‌آوره. شما اسم خودتون رو میذارین ملی، وطن پرست. شما از ایران فقط منابع طبیعی و پول و کاخاش رو میشناسین. شما همون کسایی هستین که با کراهت تمام طرفداران رضا پهلوی رو ببینید. یه سریشون که ساکتن، من نمیدونم، رفتن اسرائیل مشاوره حضوری بدن، گاهی یه ریتوییتی میکنن، انگار نه انگار مشاوره دست راستی، مشاوره سیاسی شاهزاده بودن، بالاخره از خودتون یه چیزی نشون بدین. بعد لات کوچه خلوتشون وحید بهمن میاد میگه شرف ندارید اگه نیایید، الان وقتشه، از فرصت استفاده کنید. وقت چیه؟ چطور شما که تو ایران بودی سپاهی بودی، بعد در توضیحش میگی بنا به موقعیت نمیشد همه چی رو گفت، حالا در شرایط جنگی از مردم میخوای بیان بریزن تو خیابون و لابد داد بزنن کینگ رضا پهلوی؟ 10 تا هم گفتن، 20 تا هم گفتن. شما با مطالبات این مردم و با رنجشون چجوری میتونین کنار بیاین؟ شما عین جمهوری اسلامی هستین. دعواتون با جمهوری اسلامی فقط سر گرفتن قدرته و اینو مردم فهمیدن. بیانیه کانون نویسندگان به درستی بر تجاوز نظامی رژیم فاشیستی انگشت میذاره، به درستی بر سرکوبگری جمهوری اسلامی و ضد بشری بودنش انگشت میذاره و به ما نشون میده میتوان نه دچار احساسات ناسیونالیستی افراطی شد و تحت عنوان اینکه وطن مورد هجوم قرار گرفته کنار دولت ضد انقلابی خودی ایستاد. این خطر جدیه ها. مردم تو 30 سال نمیدونن چه بکنن و مایم که باید بهشون بگیم این وحشتناکترین پوزیشنیه که یا موضعی که میتونید بگیرید. برید در دامن همون رژیمی که یکی از عوامل مهم این وضعیت شماست و یا فکر بکنن که در ریختن این بمب‌ها دموکراسی ظاهر خواهد شد. اگه آخه نتانیاهو این کاره بود که در کشور خودش و در منطقه این کارو میکرد. ببینید با غزه چه کرده، ببینید چند محکومیت بین‌المللی سرش هست، ببینید دادگاه آفریقای جنوبی چجوری اسناد نسل کشی رو آورد و بیان کرد. اینا رو که نمیتونیم انکار بکنیم. ولی دوستان عزیز، به دلیل نسل کشی نتانیاهو در غزه حواسمون باشه که کنار
جمهوری اسلامی سر نخوریم. این خطر جدیه. دارم من میبینم تو شبکه‌های اجتماعی، از سوی میبینم برخی سازمان‌ها و گروه‌ها خیلی با شرم از اسرائیل حرف میزنن. حمله کنندگان، آغازگران جنگ، چرا اسم نمیارین؟ چرا روشن نمیگین؟ رژیم نسل کش، کودک کش اسرائیلی که داره گرسنگی میده مردم غزه رو رسما. دوستان عزیز، یعنی همون بلایی که فاشیسم هیتلری سر یهودیان، همجنسگرایان و غیر آلمانی ها در اردوگاه های فاشیسم آورد، یعنی گرسنگی دادن بهشون و بیگاری کشیدن و بعد هم فرستادن به اتاق گاز، نتانیاهو داره در غزه انجام میده. جالب نیست؟ قربانی یک سیستم، همون سیستم رو داره سالها بعد بازسازی میکنه تحت عنوان دفاع از خودش، تحت عنوان حفظش. این اون شرایطیه که ما باش روبرو هستیم. اطلاعات دیگه ای هم در اومده در این روزها، اطلاعی که خانم نرگس محمدی با خانم شیرین عبادی به همراه عده دیگر دادن، 7 نفر. معلوم نیست چرا این 7 نفر کنار هم نشستن. چرا خانم عبادی، خانم نرگس محمدی، شما جایزه صلح نوبل بردین، چطوری روشن و سریع علیه اسرائیل موضع نمیگیرین؟ سر چی؟ چه بحثی بین شما رخ داد که شما رو کشوند به چنین موضع ناروشن و دو پهلویی؟ چرا نمیرین با بقیه برندگان جایزه صلح نوبل اطلاعیه بدین و در سطح جهان هم دولت اسرائیل رو محکوم بکنید و هم بگید که مردم ایران جمهوری اسلامی نمیخوان، اما راه حلش از موشک اسرائیلی تو خونه‌های مردم نمیگذره. جمهوری اسلامی تضعیف شد، قبول. خامنه ای رم بزنید، قبول. بعد بساطتون رو جمع کنید و برید. اگه میخواین مردم ایران خودشون تصمیم بگیرن، بلدن، بهشون فرصت بدین خودشون ترتیب این قضیه رو بدن. شما بزن، میخوای بزنی بزنید، خامنه ای رم بزنید، گیر بیارید بقیهشون هم بزنید. میخواید سایت های هسته‌ای رو بزنید، اونم بزنید. میخواید پایگاه های موشکیشون رو بزنید. ولی وقتی میگید 10 میلیون مردم تهران رو تخلیه بکنن، نشون میده که شما میخواین ایران رو بزنید، مردم ایران رو بزنید و حکومت مورد نظر خودتون رو بیارید. شما نمیخواین مردم ایران قدرت بگیرن، چون جنگ اولین جایی است که مردم آنچنان درگیر بحرانهای روحی و شرایط زندگیشون میشن که خواسته ها و مطالباتشون رو میذارن برای بعد. و این اون ضربه است که به دستاوردهای جنبش ژینا داره زده میشه. کسی که تا دیروز حاضر بود خطر بکنه به خاطر حجاب، به خاطر مقابله با حجاب اجباری، روسریشو برداره و بیاد تو خیابون، بیاد بخونه، برقصه، ویدیو بذاره، اعتراض بکنه، تشکل ایجاد بکنه، بره اعتصاب بکنه، تو محل کارش آگاهی پخش بکنه، دستگیر بشه، زندان بره، بیانیه بده، همه اینا رو امروز مجبوره در ویرانه های خونش کنار بذاره. به این چیزیه که خیلی ها نمیفهمن. اطلاعی دیگه ای اومده که دلم میخواد بهتون بگم که امید بخش هست واقعا. اطلاعی از سوی چند تشکل سیاسی که با شعار نه به جنگ، نه به سیاست های جنگ افروزانه خاتمه پیدا میکنه. اونها خواهان آتش بس فوری شدن و در عین حال تأکید کردند که پایان این روند و صلحی که مردم بتونن سرنوشت خودشون رو از طریق سازماندهی، تشکل‌های توده‌ای، گسترش اعتراضات و مشارکت مستقیم و همگانی تعیین کنند، خاص اونهاست.
یعنی دارن مردم میان حرف میزنن، تشکل‌هایی که این چند روز فرصت نکردن حتی با هم ارتباط بگیرن دارن با هم هماهنگی میکنن. یکی به رضا پهلوی بگوید آنقدر این ویدیو رو دست به دست کنید تا برسه به خودش. بگین این تشکل‌ها هستند سندیکای کارگران شرکت واحد اتوبوسرانی تهران و حومه. دهنتون رو ببندید، نگید 85% مردم با ما هن. این بخش متشکل جامعه است که داره علیه شما و بینشتون و رویکردتون در رابطه با مردم این کشور، خواستتون از جنگ برای سرقدرت اومدن حرف میزنه و مخالف شماست. سندیکای کارگران نیشکر هفت‌تپه، همون سندیکایی که به مبارزاتش در طی سالهای گذشته ما بارها و بارها بالیدیم. کارگران بازنشسته خوزستان، اتحاد بازنشستگان، کمیته هماهنگی برای کمک به ایجاد تشکل‌های کارگری، گروه اتحاد بازنشستگان، این روی کرد و بسیاری از سازمان‌های چپ که مقابله با هر دو سوی جنگ رو قطعاً و صریحاً اعلام کردن، امید بخشه. مردم از شما ناامیدتر شدند. ملی گرایان، پهلوی گرایان، ایران گرایان چی شد؟ دو دستی دارین میدین برای اینکه بذارن شما بیاین سر کار. درجه مزدوری تا کجا؟ و اون کسایی که دقت کنین و اون کسایی که فکر میکنن پایان این روند، یه نفر نوشته از تعداد ویوهات خجالت بکش و خفه شو. ببین من 2 نفر هم ببینن مثل شما نیستم. من توهم ندارم 82% جامعه با منن. ویوهای خامنه ای خیلی بیشتر از منه، ویوهای ظریف خیلی بیشتر از منه. من اما دل خوش کردم و دل خوش میکنم به اون کسایی که انسانی فکر میکنن، دنبال راه حل های انسانی هستن، نیاز به شنیدن تجربیات ما دارن و آکندن و افشاندن بذر آگاهی. یعنی همین، شما فکر میکنین، شما میترسین از همین صدایی که ویو نداره، شما از همین ویوهای کم ما میترسین. ارتشی کوچک اما بسیار آگاه که همیشه موی دماغ گرایش فاشیستی و نوکر رژیم های جنایتکار، شما از همین میترسین. و ما و من نه تنها سکوت نخواهم کرد، در تمام این سالها هم نکردم، نه از شما نه از دم و دستگاه اطلاعاتی جمهوری اسلامی، نه هیچگاه وحشت داشتم نه ترسیدم. تجربه هم نشون میده با بینام و نشانهایی که با فحاشی‌های جنسی و جنسیتی به کارزار مقابله با ما دارن دامن میزنن، بهشون وقعی نمینه. وقعی ننهادن به این معنی نیست که نمیبینیمشون. ما میدونیم کجا ایستادیم. ما میدونیم اون مردمی که امروز خون زندگیشونو دارن از دست میدن، به اون آقایی که هفته قبل در پاریس داشت جشن عروسی دخترشو میگرفت و تو مریلند نشسته و به مردم میگه لنگش کن. ما میدونیم 2 تا دنیای متفاوته. من کنار اون مردمم که هم علیه جنگجویان خارجی و هم علیه جنگ طلبان داخلی ایستادن، مقاومت میکنن و درد و رنج هر روزه این سیاست ها رو چه در سطح جهان چه در سطح داخلی دارن تجربه میکنن. این شمایید که باید خفه شید. اطلاعیه دیگه هم اومده، اطلاعیه از سوی
کانون صنفی فرهنگیان که در اونجا هم با صراحت، دقت کنید، مگه اینا نمیگفتن 82% طرفدار رضا پهلویان، بقیهشون هم رژیمیان؟ بابا کل جامعه مدنی که مقابلتون وایستاده، کل جامعه زنده مدنی که حرف میزد داخل کشور. گرایشات چپ هم همه بیانیه دادن تو همین مایه، مخالفت با اشغالگران و جنگ افروزان خارجی و با صراحت مبارزه علیه دشمن داخلی. این وضعیته، این سیاست یعنی اعلام مخالفت صریح با سیاست سطلی سپاهی، میخواستم بگم سلطنت طلبان طرفدار اسرائیل و طرفدار بخش‌های از سپاه. دیدین خود رضا پهلوی گفت، من نگفتم، گفت دائم دارن از سپاه با من تماس میگیرن، من دعوت میکنم که سران نیروهای انتظامی و نظامی بیان و به ما بپیوندن. یعنی گو اگه کسیتون زنده مونده آغوش ما براش بازه. این سمساشون مهم نیست، این میخوان قدرت بگیرن. 47 سال منتظر این لحظه بوده، برنامه ریخته براش. سید قاسمی نژادشون نقشه کشش بوده، اون یکی کیف کشه، این رو قاطی نکنیم. این وضع ملی گرایانمونه. این حرفا رو بزنیم، اما حواستون باشه در شبکه‌های اجتماعی یک اتفاقی داره میفته. دلم میخواد با این جمله بگم و بحثم رو پایان بدم، نمیخوام بلند بشه، دلم میخواد با مشکلاتی که در تو اینترنت ایران هست عده بیشتری بتونن ببینن، کوتاه‌ترش بکنیم. در شبکه‌های اجتماعی ما با این پدیده روبرویم که کشته شده های جنگ مردم عادی، مردمی که هیچ ربطی به جمهوری اسلامی نداشتن، نه از خانواده های سران رژیمن، نه خودشون از فرماندهان سپاه هستن، نه نگهبان بیت و غیره هستن، نه رئیس یک اداره اطلاعاتی. این مردم هم دارن کشته میشن. خیلی خوبه که میارین و عکساشون رو میذارین و توضیح میدین راجبشون و نشون میدین که برای اسرائیل کشتن مردم بیگناه مثل آب خوردنه و تجربهش هم داریم. اما اگه این کارو میکنین در کنار نه به جنگ با شعار زن به زندگی آزادی، یا یک شعاری که نشون بده نه به جنگ شما ضمناً نه به جمهوری اسلامی هم داره، بدون این سیاستی که جمهوری اسلامی میخواد رو تقویت میکنید. یعنی فقط مقابله با جنگ نباشه تو روایت هایی که طرح میکنید، مقابله با جمهوری اسلامی رو هم بتونین بیان بکنید. چون جمهوری اسلامی با نداشتن پناهگاه، با بسیاری مصائبی که پیش آورده، عدم آمادگی دفاعی، تحریکاتی که برای جنگ کرده و مهمتر از همه بی‌اعتمادی که مردم به درستی علیهش دارن، مردم رو در واقع تنها گذاشته، بی‌دفاع گذاشته. برای جمهوری اسلامی هم جون این مردم اساساً ارزشی نداره. برای همینه که باید دو عامل مشترک کشتار رو در کنار هم ذکر کنیم. خیلی ها میان میگن که یعنی جمهوری اسلامی و اسرائیل، خیلی ها میان میگن کی شروع کرده؟ چون اسرائیل حمله کرده محکومه و جمهوری اسلامی رو سعی میکنن از زیر ضرب خارج کنن. این سیاست داره توسط اکانت‌های ناشناس، اکانت‌های مدافع جمهوری اسلامی، لابیست‌های جمهوری اسلامی در خارج از کشور و سایبری‌های خود رژیم در شبکه‌های اجتماعی تبلیغ میشه. حواستون باشه که در این شرایط بسیار مهمه. مهم نیست آغازگر جنگ کیست. جنگ ادامه سیاست با ابزار دیگر. سیاست بین این دوتا از ابتدا جنگ بوده، جنگی کلامی و روانی که در تمام این سالها به صورت نیابتی در جاهای دیگه هم ادامه داشته. فقط این جنگ امروز به خاک ایران کشیده شده. به همین دلیله که در ارزیابی این جنگ میبایستی به پیشینه های سیاسی این موضوع اشاره کنیم. جمهوری اسلامی و اسرائیل
هیچ کدومشون نه دوست مردم ایرانن و نه دلشون برای مردم سوخته. جمهوری اسلامی خوشحال میشه خون بیشتری از توسط دوربین ها ثبت بکنه که از چهره مردم عادی و بیگناه شهرهای ایران که توسط موشک‌های اسرائیلی زده شدن و آسیب دیدن و کشته شدن بذاره و بگه ببینید رژیم قاسم صهیونیستی چه میکنه. و ما یادمون بره که همین صحنه ها رو جمهوری اسلامی در آبان و قبل از اون و 67 و دهه 60 و 78 و کوی دانشگاه و 88 و غیره آفریده. ما این صحنه ها اگر خانه های خراب پشتش نباشه برای ما صحنه هایی است که جمهوری اسلامی بارها و بارها علیه معترضین و مخالفین ایجاد کرده. صحنه های آشنا. یعنی اگه پس زمینه این تصاویر نبود دوباره فکر میکردیم مردم برای یه خواسته ابتدایی اومدن تو خیابون و ماموران جمهوری اسلامی دارن میزنن، چشاشون رو هدف میگیرن، اندام جنسیشون رو هدف میگیرن، هر دو چشم رو هدف میگیرن، با باتون انقدر تو سرشون میزنن تا فکر کنی ریز پرنده‌ای به سرشون خورده و مردن. مردم ایران در این سالها به انواع گوناگون زندگیاشون از دست دادن. فراموش نکنیم، این خیلی مهمه. برای اینکه با احساسات سانتیمانتالی که جمهوری اسلامی میخواد ایجاد کنه دنبال جمهوری اسلامی نیفتیم، دنبال پرچم الله در خیابونهای پاریس علیه جنگ تظاهرات نکنیم. هیچ صلح پایداری بدون سرنگونی جمهوری اسلامی ممکن نیست. من ازتون میخوام علیرغم این اوضاع سعی کنید هم نگهداری و مراقبت از کودکان و توزیع موضوع جنگ بسیار مهمه، هم حواستون به هم دیگه باشه. شرایط عصبیه، شرایط بحرانیه و میتونه به درگیری هایی بین خانواده ها و فامیل و غیره بیانجامه. سعی کنید با صبر و مهربانی و با توجه به اینکه نمیدونید لحظه دیگر چه کسی در کنار شما خواهد بود یا نخواهد بود با اطرافیانتون برخورد کنید. انگار آخرین روزی است که هم دیگر رو میبینید. در این حال سعی کنین همدیگر رو پیدا بکنین، هم نظرات دور هم جمع شن. کسایی که فکر میکنن کاری از دستشون بیاد، کنترل محلات رو به دست بگیرین، کنترل جامعه رو به دست بگیرید. سرنگونی جمهوری اسلامی یعنی همین، یعنی قدرت به دست مردم و کم کم خلعیت میشن از همه جا و بعد شما این که میتونین فتح بکنین تمام مراکز قدرت رو، مراکز قدرتی که تضعیف شده، مراکز قدرتی که نباید اجازه بدیم تضعیف شدنش با حمایت برخی از مردم که فکر کنن جمهوری اسلامی قربانی این جنگه جبران بشه. جمهوری اسلامی میدونه که جنگ براش برکته، همونطور که نتانیاهو میدونه. حواسمون باشه که اجازه ندیم که مردم یادشون بره با چه رژیم جنایتکاری سر کار دارن. در خارج از کشور پرچم جمهوری اسلامی در صفوف ضد جنگ نیروهای مترقی نباید جایی داشته باشه. در خارج از کشور پرچم جمهوری اسلامی نباید در بین صفوف نیروهای مترقی علیه جنگ جایی داشته باشه. جلوش باید ایستاد قویاً. ما همه با همیم، همه ایرانی هستیم؟ نداریم. همونطور که نمی بایست پرچم اسرائیل در صفوف ضد جمهوری اسلامی در بین ما جایی داشته باشه.
این پرچم ها رو وا بگذارید برای طرفداران بسیج شده از سوی سفارت های جمهوری اسلامی و یا هواداران سلطنت و رضا پهلوی. این مال مردم مستقل، مردم معترض و مردم آزادی خواه نیست. من برای همتون روز و شب پرتلاشی رو آرزو میکنم و امیدوارم که خبرهای خوبی بشنوید. امیدوارم که بتونید از این روزهای سخت سربلند بیرون بیایید. ممنون که تا این لحظه با من بودین. روز و شبتون خوش.